خب میخوایم که تا حدودی با محیط جی دیولپر آشنا بشیم. جی دیولپر رو وقتی که نصب میکنید دو تا گزینه، یه قسمتی داره که بهتون میگه که خواهی همراه با نصب وب لاجیک هم نصب بشه، اونو حتما تیک بزنید که جی دیولپرتون کامل باشه و قدرت دیولپمنت و تستینگ وب هم داشته باشه. جی دیولپر به محض اینکه بالا در واقع رانش میکنید ازتون یه سری سوال چیز خاصی نمیپرسه، به محض اینکه ران بشه این صفحه میاد. این استودیو در واقع یه استودیو چند کاربردیه، یعنی اولا شما میتونید کار با دیتابیس باهاش کار بکنید، یعنی قابلیت داره که دیتابیس دیولوپینگ بکنید، کلاینت های استندالون جاوایی بتونید بنویسین، سوینگ، همچنین مهمترین وظیفش کار وبه که مخصوصا من دوست دارم اینطوری بگم که یه جورایی اصلا برای اوراکل ADF ساخته شده چون که وقتی با JSF خامش کار میکنید خب اون پختگی لازم رو من ندیدم، اون پختگی که شاید تو IDI دیگه داشته باشید مثل NetBeans یا مثلا IntelliJ، ممکنه یه سری باگ هایی هم داشته باشه، ولی خب در نهایت دیولوپر IDE خوبیه واسه یه کار با اون چیزی که ما در حال حاضر باهاش احتیاج بهش احتیاج داریم. من دیتابیسی هم که دارم کار میکنم دیتابیس اوراکل اکسیا نصب کردم و در واقع ما تمام مثالامون رو روی دیتابیس اوراکل انجام میدیم. بهترین حالته واسه کار کردن با اوراکل ADF، خیلی مچه. در آینده بهتون میگم که با RDBMS های بیشتری هم کار میکنه و باشون مچ هست، مثل MySQL و غیره، یه سری هم ساپورت نمی کنه. منتها برای کاری که ما میخوایم انجام بدیم، اولا من یه توضیحی بدم راجع به محیط خود جی دیولپر. این محیط داره یه سری قسمت هاست. خب یه پنل مینه که اینجا تمام ادیتور ها قرار میگیره، پنل اپلیکیشن هاست و پنل پروژکت ها. اینه توجه داشته باشید که توی جی دیولپر تعریف اپلیکیشن با پروژه فرق داره. یک اپلیکیشن مثلا مثل میمونه که شما بگید من یک اپلیکیشن برای بانک ایکس میخوام، ولی پروژه ها شامل پروژه میتونه طراحی، پروژه بیزنس کامپوننت ها، پروژه مدل، پروژه ویو کنترلر، پروژه تست، پروژه مختلفی باشه که ازش دارین استفاده میکنید. در قسمت بعدی اپلیکیشن ریسورسیز هاست که در واقع در یک سری کانفیگوریشن هایی که مربوط به اپلیکیشنی که ساختین ها میتونید توش انجام بدید. دیتا کنترل ها اون قسمتی که شما میتونید از بیزنس کامپوننت هایی که ساختین به راحتی به صورت درگ اند دراپ کار بکنید. بخش پایین استراکچر که همیشه استراکچر ادیتور جاری ها، مثلا اگه دارین یه صفحه وب با نمایش بهتون نمایش میده میتونید توی ساختار درختی ببینینش و باهاش کار بکنید. توی قسمت پراپرتی شما هر کامپوننتی که انتخاب بکنید میتونید پراپرتی هاشو ببینید. بحث پندینگ چینجز مال بحث کار تیمیه که شما میتونید وصل کنید جی دیولپرتون رو به یک سیستم ساب ورژن مثل SVN که خب با SVN 1.6 بیشتر ساپورت میکنه با سرور 1.6. و قسمت مسیج هم که خب قسمت لاگیه که خودش همیشه نمایش میده. اما دیتابیسی که ما در نظر گرفتیم یک دیتابیس دموه که مخصوص خود دیتابیس، یکی از در واقع میشه گفت دموهای خود اوراکله. ما تمام مثالهایی که میزنیم و با این دیتابیس میزنیم، پس میخوام که یه شناخت کوچیکی روی این دیتابیس پیدا بکنیم هم امروز که در نهایت هر تستی هر کاری که خواستیم بکنیم آشنا باشیم با تیبلایی که کار میکنیم. علاوه کلاس دیاگرامی که البته از روی حالت لاجیکال خود دیتابیس کشته شده. دیتابیس راجبه یه سیستم در واقع فروش محصولات خرده فروشیه که شما یک کاربر میتونه لاگین بکنه و داخل اون یه سری اوردر بده. خب
شخص اشخاص توی جدول اشخاص نگهداری میشه. هر شخصی ما با موجودیت هایی که اینجا بیشتر سر و کار داریم، موجودیت خود پیمنت از میخوام پرسن، موجودیت حالا دنبالش میگردم که دوست دارم مهمتر از همین بگم، پروداکت ما اینجا یک سری محصول داریم، این محصول یک سری دیتیل داره و هر محصولی یه سری فروشنده داره و هر محصولی داخل یه سری انبار نگهداری میشه. هر شخصی میتونه بیاد در واقع یک پروداکتی رو انتخاب بکنه و اون پروداکت رو اوردر بده. این اوردر در واقع تحت یه سری سیستم هایی به عنوان تخفیف و استفاده از طرح‌های تخفیفی میتونه استفاده بکنه و همچنین یک سری اطلاعات ما توی جدول پرسنمون از اطلاعات اشخاصی که میخوان فروشندن، اطلاعات اشخاصی که در واقع خریدارن و غیره را داخل خود اون نگهداری میکنم. من تمام اینا را اسکریپتی آماده کردم که در پایان کلاس این اسکریپت ها هم بهتون میدم که برید اون دیتابیس رو تو خونه هم ایجادش بکنید. اسکریپت هایی که آماده کردم مخصوص PLSQL developer هست بیشتر، بخاطر اینکه یک سری جدول ها داشت که توش یک سری آبجکت های بلاب بودن و اکسپورت گرفتن جدول بلاب معمولا با خود PLSQL developer امکان پذیره. دیتابیس FOD قسمت PDEش که میتونی استفاده بکنید و آبجکت هاش، تمام تیبل ها و چیزها رو میتونید تو این قسمت کریت بکنید. اینم از این و رابطه دیتابیسش هم که بخواین تماشا بکنید. اینا هم بعدم با هم دیگه کار میکنیم. من اینا رو مخصوصا میخوام همه امروز بگم که در جریان این دیتابیس قرار بگیریم. میخوردم خب اذیت میکنم. حالا این نمونه ساده تر شده شه یه سری از جداول اصلیش برداشته شده. خب بذارید یه سری قابلیت های دیگه در واقع با جی دیولپر آشنا بشیم. اولا برای وضع شدن به دیتابیس ما اینجا یه قسمتی داریم به نام SQL Worksheet. یعنی وقتی میخواین متصل بشین به دیتابیس شما میتونید ارتباطتون رو با دیتابیس تعریف بکنید. مثال یه اسم میذارید FODDB و اینجا انتخاب میکنید که من میخوام به اوراکل وصل بشم. میبینید که اونایی که بیشتر باهاش سر و کار داره MySQL, SQL Server, DB2 و غیر از به تمام جنریک JDBC ها هم میتونه وضع بشه. خب یوزری که من گذاشتم FOD123 هست، لوکال هاست، XE تست که بزنید وقتی بگی که با موفقیت انجام شد راحت الان FODDB شما در سطح ID ساخته شده. حالا ما اینجا توی قسمت ویو بخشی داریم به نام دیتابیس نویگیتور و داخل اون FODDB که ساخته ما میتونیم ببینیم. به محض اینکه اینو باز بکنید میتونید یه ویو کامل روی دیتابیستون داشته باشید، از جمله تیبل ها، ویو ها و تمام قابلیت هایی که داخل دیتابیس اوراکل دارید که این شامل همین است. اما موافقید که یه دونه سلکت اول ما بنویسیم، سلکت استار فرام پرسنز. من خودم شخصا با PLSQL دیولپر کار خواهم کرد ولی میخوام نشونتون بدم که این همچین قابلیتی ها داره که شما همینجا بتونید بدون اینکه نیاز به چینج کردن استودیوتون داشته باشید از خود استودیوی جی دیولپر استفاده بکنید. خب اینا مشخصه دیگه، برای کسایی که اولین باره میخوام ببینن منوهای مختلفی داره که خب به مرور باهاشون آشنا میشیم. این منوهای ویو تمام پلت هایی که اینجا میتونیم ببینیم. اپلیکیشن همیشه به اپلیکیشن جاری متصله و میتونیم
یه در واقع کانتکست منوی روش داشته باشیم. ریفکتور برای جایی که دارین سورس جاوا کار میکنید، سرچینگ روی قسمت های مختلف، قسمت بیلد کردن برنامه، ران کردن، قسمت ورژنینگ توی کار تیمی که خب توی خونه وقتی تک نفرین استفاده نمی کنید و غیره. اما اجازه بدید یه تست خیلی کوچیک بزنیم. میخواییم یه دونه برنامه خیلی سریع ADFی رو با هم دیگه ببینیم که چطوریه. حالا با وجود این که من میدونم که خب سه نفر از بچه ها کار کردن و میدونم و شاید درشون تازگی نداشته باشه، اما خب اجازه بدید که با اجازه. اولا برای ایجاد کردن اپلیکیشن از این قسمت استفاده میکنیم. برای کار با پروژه های اون اپلیکیشن از این قسمت اپلیکیشن منو میتونیم پروژه جدیدی بهش اضافه بکنیم. الان من یه فرض بکنین اپلیکیشن جدید میسازم و انتخاب میکنم که اپلیکیشنی که میخوام از نوع فیوژن وب اپلیکیشن ADF وب اپلیکیشن دسکتاپ اپلیکیشن پس انتخاب نمیکنم. یه اسمی واسش میذارم، مثلا فرست اپلیکیشن. خودش چون که در واقع اون تمپلیت رو انتخاب کردم، میگه که من یه پروژه مدل برات میسازم که توش پروژه در واقع تکنولوژی ADF بیزنس کامپوننت ها رو استفاده میکنم. همچنین خب جاوا که به عنوان بیس باید به عنوان تکنولوژی باشه و دیفالت پکیج و این مهم نیست. یه دونه پروژه دیگه هم میسازم، ویو کنترلر. معمولا لایه های ویو و کنترلر رو توی پروژه میگیرن و که از تکنولوژی ADF Faces، پیج فلو یا همون کنترلرمون استفاده میکنه و غیره. فینیش. یه خورده درجه دیولوپر بهتر آره. خب از سریع تر از این حرف باشه. خب این هم میبندم. فرض بکنید به عنوان اولین تازه کار دارید مثلا کار میکنید، میگید که من یه ADF بیزنس کامپوننت میخوام، خواهم از روی جداولم مثل بیزنس کامپوننت بسازم. میگه کانکشنت کدومه؟ میگم اسمش رو گذاشتم FODDB. اوکی، اینا رو با هم دیگه مفصل کار میکنیم. اولین ویوی که میخوام بهتون نشون بدم، وصل میشه به FOD. بعد بهش میگم که فقط واسه من تیبل ها رو نمایش بده. من میخوام از روی فرض بکنیم تیبل persons یه view object یه application module finished. یه بیزنس کامپوننت خیلی مختصر و مفید واسه اگزمپل خاصی چند هیچ کاری نکردم، هیچ کاری نکردم، همین چیزی که الان دیدم. بعد میام تو لایه ویو، میگم آقا من یه پیج میخوام واسه کاربرم نشون بدم، به چه میخوام بذارم مثلا persons. از روی کنترل دیتایی که اون در واقع دیتا کنترلی که خودش میسازه شروع میکنم به درگ اند دراپ، خاصیتی که کمتر جایی میبینید توی جاوا. میگم که این پرسن ویور رو شما بیا یه دونه تیبل برامون نمایش بده، رید آنلی، که قابلیت سورت داشته باشه، فیلتر داشته باشه، قابلیت سلکت هم داشته باشه.
فکر کنم دیگه وب لاجیک رو ران کنم دیگه خاموش میشه. این تیبلمون رو من چیز میکنم، ویتسش هم حالا برای اینکه قشنگ نمایش داده بشه 100% میزنم. بعد میام میگم که خب از همین چیزی که بس واسه من تولید کردی یه فرم هم واسه من بساز، کارم میخواد توش شروع کنه پر کردم. مثلا مثالمون رو ریختم، یه فرم میخوام، یه فرم قابل ادیت باشه، نویگیشن داشته باشه، باتم ایجاد داشته باشه. نگاه کنی تازه الان هم یه جا اشتباه انداخت. داخل فرم هم میخوام فرم داشته باشم، اینا رو داشته باشه. بعد میخوام که با این فرم هم یه سری کار انجام بدم، یه میخوام کاربر بتونه روی این فرم یه دونه دکمه ایجاد داشته باشه، یه دکمه یه پاک کردن داشته باشه. من الان واسه هیچ کدوم از اینا کدی ننوشتم، فقط تا الان درگ اند دراپ یه دونه دکمه داشته باشم برای ثبت و ذخیره تو دیتابیس کامیت بکنه و یه دونه دکمه واسه انصراف رول بک بکنه. خب هم تموم شد، الان ران میکرم. البته خب همینه ولی خب میخوام بگم که نیا کنین شما به عنوان برنامه نویس، به عنوان کسی که کارتون فرض بکنید توی سازمانی که فقط دارید فرمای مختلف تولید میکنید، حالا زمان شما الان دو تا مسئله دارین روبروتون، یکی مسئله سولوشن استیته، یعنی قسمتی که میخواین سولوشن در بیارید، یه قسمت هم بیزنس استیته، جایی که میخواین واسه یه کاری که بهتون گفتن انجام بدید، مثلا همون تایم شیت رو پیاده کنید. خب شما اگه جاوا ای نویس بیس باشید باید اولا فکر کنید که خب حالا من شروع کنم چجوری تمام این اپریشن های ایجاد، حذف، کامیت، ایجاد ترانزکشن، مدیریت استیت ها و اینا رو مدیریت بکنم، یعنی یه سری کد رو و تون راست رو بنویسم، بعد تازه بیام یه سری کد خفن بنویسم واسه اینکه حالا اون چیزی که مدیر گفته رو پیاده سازی بکنم. خب پس اینجا ADF در واقع میخواد که قسمت اول حذف کنه، شما دیگه درگیر اون اپریشن های دیفالت و اولیه نشید، ولی تمام فوکوستون رو بذارید روی قسمت بیزینس و اون چیزی که میخواییم پیاده سازی بکنید، که اون خودش خب در حال تحلیل های خاص خودش رو داره و غیره. بر وقتی که من کلیک راست ران کردم جی دیولپر به راحتی پروژه رو پک میکنه، وبلاجیکا رو اجرا میکنه، پک ها رو توی اون دیپلوی میکنه، لینکش رو میگیره بهتون نشون میده، یعنی بدون اینکه شما نیاز به گذراندن اون مراحل پیچیده باشید که چجوری برنامه رو پکیج بکنم و غیره، که معمولا تو آیدی دیگه ممکنه باش خیلی سر و کار داشته باشید، این کار راحت براتون انجام میده. ران میکنه، کامپایل میکنه، حالا تا ران میشه میشد کلی صحبت کرد. الان مثلا داره فایرفاکس میاد بالا، ریکوست داد، حتی همیشه به این کنده نیست. تنز آف خواسته میخواد خوده پشتازم. هیچ تنظیم خاصی نمیخواد. الان شما اینجا سرچ دارید، فرم دارید،
میتونید بین فرمتون حرکت بکنید next و همچنین اینجا یه مقداری که میخواین آپدیت بکنید میتونید اینا رفت روی سطر بعد. میگم چون الان یه خورده سیستم من کنده داره بین اینطوری نمایش میده. مثلا این بوده چی؟ این کوچار فرست نیم نینا، نینا دو. به محض اینکه من اینا سابمیت بکنم و کامیتش بکنم که معمولا حالا ما اینا تو برنامه ما یه مرحله میگیریم، این راحت رفت داخل دیتابیس بدون اینکه من بخوام درگیر چیزی بشم. من میخوام الان اونایی که شبیه به مثلا کاف دارن رو لود بکنم، فیلتر بکنم. میخوام اونایی که فرست نیمشون رو سورت بکنم. میدونید که توی برنامه ساده تمامه اپریشن ها باید شخصا هندل بشه، ولی با استفاده از کامپوننت های آماده ای که قرار گرفته شما خیلی کارتون برای این موضوع راحت میشه و شما دیگه الان درگیره چیز خاصی نشد. دقیقا حالا یه شباهت کاملا جالبی هم با اوراکل فورم داره. مثلا ویو آبجکت ها اینجا مثلا اون دیتا ست های اونجاست، دیتا ست بهش میگفتیم، اون قسمتی که لیست داره نمایش میداد، لیستی از دیتا ها رو. آها مثلا اینجا ما دقیقا الوبی داریم، لیست آف ولیوز دقیقا برای کار برای اوراکل فورم طراحی شده برای اینکه اونا رو مجذوب کنه و بکشونه به سمت ویت و جیت. اما شما پرسیدیم که آیا کانفیگوریشن خاصی میخواد؟ نه، دقیقا وقتی یه سروری ران میشه، اپلیکیشن سرور، یه اپلیکیشن سرور منتظر HTTP ریکوست. این HTTP ریکوست میتونه از رو موبایل بیاد، میتونه از روی بروزر بیاد، میتونه از رو هر جایی. شما خود میتونید بشین یه برنامه بنویسی که یه ریکوست HTTP تولید میکنه که توسط یه URL داده میشه. ریسپانسی که میاد توسط این در واقع پروتکل یه HTML فایله. حالا اگه بروزرتون قابلیت خوندن HTML فایل رو رندر کردنشون رو داشته باشه یه اتفاق به راحتی میفته و مشکلی هم جایی هم میتونین. آره مثلا توی کجا؟ مثلا اپلیکیشن باشه. نه، اپلیکیشن استند جریانش متفاوت میشه. وقتی اسم اپلیکیشن سرور جی توی میاد یعنی که من دارم با HTTP سرولت ها کار میکنم. HTTP سرولت یعنی که حتما پروتکلی که دارم من میفرستم HTTP دو نقطه //. اگه شما قصدتون اینه که برنامه هم داشته باشین که استندلون کار بکنه، مجبورید که یه لایه جدایی واسه اون بنویسید و این برنامه توی هر دسکتاپی که میخواین اینستال بشه و وقتی اینستال شد با حالا دبل کلیک بتونه یو آی با خودش کپی بکنه توی هر سیستمی، ولی ریکوستی که میده و دیتا هایی که از میاد به صورت از توی نتورک استریم بشه. ولی توی HTTP خاصیتش اینه که شما هیچ چیزی احتیاج ندارید، فقط یه بروزری احتیاج دارید که درخواست رو بده و ریسپانس رو بگیره. خب اینا من استاپش میکنم، من تا همین جا یه استاپی میزنم.